بخبره ها؟ هادیه تا خوش گذشت؟ خوبی خدا سلامتی کلید واستا بیا بینش خواهد تعبیرش بسنه ویلای خوبی خوش گذشت بیا نایزه گله عیدی چند روز برایم تا برسی؟ با امید خدا یادیم الان هر چقدر سترسیم امروز داریم با استراحت کنید نیازی نیست تا جایی که سعی کنیم یادیم حالا تا وقت استراحت دقیقا بگو بنام موسیقی چی کنم خالی نکن اگه نخالی کنی Nasıl diyorlar? Nasıl bir kere bir artık نه فعلا نامشو میرسه او اینم فصل نامونو باشونه میکنم Pencere operatör ta. ها؟ Gel operatör ta. این اپراتور اون ماشینه ببی درستون میرسون یا سینیشون ماشین خوش Hatta fakturaydın çok fazla. به منو ببرمید Adam şu muadili mi? بهونه ایده میخوام برم دیگه مثلا Bence? Ha? Bence bana göre. نه ایوان بهونه رو برمه نمیگیره میخوام برم رو Bunun ne olmuş amurum var? خیلی کار داره مثل که آوردم تمام لباسا رو شستم اینی که برده بیام Ben sefer hoş güzel canlar. خوبی خدا نکنه اجازه بیشتر Ya gitse. Nercirse yok. Nercirse. تو بعد بریم. Kabul yani. لباسن گرمیمونه شستم ایدی لباس گرمیمونه شستم وقتی روز زمستان رو یاد کنم. ها خدا نه گم است دوباره خواه یه سری درورین تمیزکاری کنی بگم حالا درست کنی Çok var. از زینب مشارستان که دیرونه ای Evet. رایدی زینب برسونی هم دیرونه ای Hala operatör falan. شهر اپراتور رو برد شهر زینب رو برد Ama روستا بی تا بخواستم برم بیرون. بوم روستا بود سلام واسه سینجی. دارم سوال پرسم که میگه میشه درست جواب بده شهر زینب که اصلا چون لباسه با هم برن چون پیاده که Saat 2 شو خاصه بیو. بعد که اون استراحت کنی.
مثلا اول گویه بی اول اپراتور رسونو یا گویه اول زنده رسونو و مو اون پس مثلا کی نه هم برسونی؟ حالا تو فرقی گرفتی چی هم رسون؟ 30 تا شاه فرق نکنه 30 فرق نه اون که فرستم رو هم درست با مثلا سیم بگی فلان رو برمان آدم زیگ زمینش روگالن جرش کنه نگون آنها فلان ده هر کسی باید ناره چه؟ هیچ اوری که داخل سفر بیم خواستم سفره زر مارد کنم خب خب جماله نشسته بید که زنب چی که زنب هی دست کشه سر صورته این ها؟ صحبت میکنم صحبت ما اینه که بگیم ایتو کنیم بیرون وای عزیزان ایتو فکر نشنفته حرفشونن برای شرکت ندارم چه نشونی؟ بهتر بگی چی غلطی کردی برای نور سالم دارم مثلا با سؤال خودتون قشنگ جواب جواب قشنگ دارم. جواب مثلا محترم برنده اینجا بعد کار آمومو که اومه خب خواستم باید صحبت کنم برم هیچ نشکنم بستا که هیچ نشکنم هیچ نشکنم که راضیه؟ ها؟ از دیبه بعد یه خوب که اومه اینم اینطورش کنم باشه گو میخندم حرفیه که خود گویی میرم من دوباره مثل نیدره بگی فاطمه یه چه حرکتیه که با خود نشون میدی؟ بس داره همین الان هم بس داره اصلا بودم ای کولی برد مرسی خوش با دورش جشن خورد حالا شده شد بذار دست در نکنی چوبی؟ یه بار رو تکرار کن میرم تو چه حرف تزنی؟ یه بار رو بگو بینام بنگوی چه؟ اول دست در نکنی که بردیم یاد کنم چون خودش کار کردی اگه با ماشین روشن کردم نمیخوام فرستم ماشین روشن کنم برم بگردم چه سهله کی که وقتی داری حرف بزنی درست بزن تناب نهی ایدی؟ چه؟ تناب نهی؟ خیلی از دست در نکنی آسا بری بود برزونی که ماشه چه دیگه می دست در نکنی جدایه خب این حرفی که هم میزنم جدایه ایدی دارم بهت میگم تو سی چه باید دورامود بیا دستت بره بگیم بخندی اگه حرف چشی کن خانواده ای بود و چند فاصله تو حفظ کن باید صحبت کن سپان خوری یکی یه آقایه مطلعه چه احترامی ناراحت اینه من یه نقطه وقتی اصلا ما راضی نبیم ایدی کم بود تو گو یادت برای که نیگوی طوری میده بیا بعد باید چند جلو خوش درامه ایگو نه طوری نیست بیا اصلا کیامه خوش همه ایگو نه نباید بیا فلان بهمان بیساره تو اول خیره بامو باید که این زنه رو بیاری بعد هم خود درامه گوی طوری نیسته بعد باید دوارگم بری بیو درامه گوی پسی چه باش گویی و فلانو بیو بهمانو بیو بیسارو جلو خون خونی داری درو بگی چرا نمیتونم برم من چی باید گشت بودیم با هم یه بزن نساز و بعد گم بوندش وقتی میبندش بخونی کنم بیازه چند ستا خو ایدی بار آخرت باید حرکت انجام میدیم بیازه چند ستا خسر مقام و ساز دارم بر بار آخرت این بار آخرت چی باید؟ با زورل بایدم جوا رو بر نکن رو صدی میابد من اصلا تیتم دارم رو رخت نبینم سر مخ ور اونی چی اونی چی چقدر تر مزخرف تازه هر روی کنه دست بزنم داره سیمون تناب برو دست سیمون فکر ما از رو دوارگه بیام که باز کنسرت کنم تا یکی بخواره تکم بزنه
هاشا خیال باطل آقای خالدی. بله تراستی. Like that's some more. دست بلند کن. مالی بابا هم اصلا دست بلند نکه ایدی خالی تو بخوای دست رو بلند کن. شیطونه دیگه نکن برو زیر دندونش خون. بینی ایش داری جواب میدی؟ بله. به جایی که بگو نه طوری نبی هیچی نبی هیچ اتفاقی نبستنی با همینه کسی بعضی باید چشم کن. ببینم من با کرامون طور صحبت کنم این خوشش یا به همین دستش کنم بس خون کم گرفتونی داشتم اوایل خیلی خوبی همسی تو بیا تلا بزنی کمرم فکرم بردم دو سفر گردان دست در نکنه مخون شلاق میاد میترسم برم فکرم خرش پول گذشته پول خراب کنه ما جلوم دردی کنه ها سلام کلان جلس نه خوبم چند جلس خوب ایدی کوری نیست ساعته بیا با سرا ایگو من کلپت گیروی ای کلپت گیروی تا مو بدونم شغلم کلپتیه صوبزی خب با التماس میمورونه جورو کردی الان هم خرهیم تو الان زرفه نمیشور ایدی غذا نیخه بخوریم؟ ها؟ بخوری زرفه نمیشور تا غذا بنده خیلی بول زمانی که نیم هم نسا کار رسیدن نارمله چیه به نام نیم ایدی ولی خداییش راست کن چرا راستگی؟ ایگم تکلیف مونه مشخص کن خب چه بخور تو زینب همون روز اون باید زغله چی وش کنی خب بیا اینو بشیم توضیح بسیم حالا بگو یه زغله خب چی وش کنی خب پس چه همون روز ماما نگوی ما تو خود نداشتی تخمی به زار رسیدی هیچی که نه میتابره پوست یا بچه قرشی کور قلب کردم سفر زرماره حق با تخت چه بیا کور حق تخت کردم جمع شد 2 روز مریض بیام 3 خاطر یه مریض بیام مثلا پرسید چه مریض چرا رفتی مریضی به یه دار ایگم میفهمی میرمی؟ نه مریضی نخواد درو چه مریضی چرا یا سرما نخرده بود حالا بعد بخاطر او حرکتی که دیم واقعا مغزم درگیر الان نمیه سرسری باد شوخی کنم چون یک بخش گذشت و درومه گویی یکی مزاحم شوی ولی خدایش راست مثلا تو خوشت یا برم با نه خود درست شما بس چی اوف این اوفی که یعنی چه یعنی خفا با میچی نگم سراسابی اده چی بود دارم سوالت پرسم ایگو من یه بو سوال پرسم من یه بو پروفسورم من جواب دارم گویم مو یه نفر چیاش گوی و من با جغره بس شدم اصلا سینمی زینب باید دست بکشیم نوازش بکشیم سرته ها تا خب بابا قدش بگیم دست در ایگو دست در نکنه مسخره مونم یا تو الان همه شوخی میگم ولی اگر یه وارد تکرار رو بی طوری باید برخورد میکنم چی؟ ولی کنم رم بگم تو نیش قلدر بوزی بین
مو زغلت چیش کن ناراحتی بعدا من رو زغلت چی گوی هیچ کمی هیچ جدی بیس پیگیر بس؟ او اول تنوی بی باید دلداریش دارم دیدای خنده است داری چی میشه تو دلداریش داری که خنده است قبلکش داری چش کردی که خنده است چه چیز خاصی باش گوی یکی که مزاحم یکی و مثلا ترس من او جمع به این شلوغی ترس چه بکنه؟ چه به زینب بکنه؟ که زینب هی ما این ترسیان بخواه بگیر به خب نمیرم نون بستونه بیارم دیگه خوشی هم بسون همه چی هم بسون این آره فقط بستونه باور کنش به نظرم زی قضاوتش نکن حالا باورش هم کنار ولی زی قضاوت نکن بلتا مطمئنتر رو بوی به نظرم نباید باش صحبتی چی در این مورد الان شاید من از زنبی اخراج کنم چون به نظرم اگه چیزی هم بی الان باید صحبت هر که کردی قطعا یه کاری کن شاید یه نفهمی شاید یه مثل قبل نمیدی اگه بهش نگفتی اعتراضی خیلی راحت بفهم بینی واقعا چیزی هست یا نه حالا نه یکم صبر کن تا مطمئن رو بوی این واقعا چیزی هست یا نه اله چیز زندگی خراب نکن ببینم نه قضامونه حالا نون بستونه بیارم یکم بخوبش دستم درد اینو زاجی ایسی چی؟ دیش که جا نمیدم خیلی چرا بکن؟ این خواهمی چرا خیلی واقعا میده خوش گفته چه بابا بینیم نه خدایش ای شوقی کنی با نه خدایش ما نوعی خسته این چی استراسه مانی ما خسته سفرین الان یه ساعت هم با بران فرستان ما هم باورم سر چی کار؟ باشگاه تکنم رو برگزار میبرم پیگو پیگو برگزار بید خب مگویم راستی یه شماره نگرده تو میخوام من نون بسیم من نگوی برای نون بسیم نه خب بگویش من برم دیری بود آره نمتون نووالی بله نون نگیره نه یه زیوشی که اپراتور نشن ها؟ همین اینو پرخی زمین احساس کنمی دستی زیتینه نه چاد دار احساس نمی چاد دار چیزی نه که ای بینه ای با او بده بوده تاگاندش بنده خدا و هم داره بارت هم او من آره نونو بده بزنش بالا تر خدا حافظ نه گفتیش نه گفتمش خیلی از آن بسیجه که در رخت به هم فاطمه فاطمه برداشتم نبی زیبیو این نتیمه پشنیده به دستی خب باید اینو تمیز کنم من باید تمیز کنم این باید پشنیده سیتی یه مهم نیست من مردم میخوام جا برن اینو بگم برم بیام برم من بسیه من باید اینو تمیز کنم یه صدای ماشین یا فکر کنم بازم
مسیر طولانی ره بابرش تعمیرگاه یه چش کنن من روز بیکار نیبون با امروز تا یه روز شو بیکار رو بیم یه چی بافه اینجا نشایری هم بیشتر ایزو میارم باش دست بافه امروز بیکار نیستم باید برم سر کار صابی برمش چه چش بدبختی فاطمه همینونه من یا وامدی هم دارم سر رسیدش رسیه یک ساله نارم بریزم ناز به احسام او رو خوردی یا علیکه یا سر مغزی ما زندگی کردن ایران خیلی سخته شناچه زیدن هم میگه مکانیزم ماشین فعال شده البته همه یه وسیله از سر به فلک صدای داخلش بون نمونه خمو برم چیه نمونه بس خدا شمال تعرف این نون درست سالی هست نون هم جنوبی ها خود کشی بیرده کارن هم فرمه آخر سال دیگه دخل رو خرج میکنه اپراتو اول سال چه آدمی را یه حقوق ثابتی سوره مثلا انتبه تا آخر سال دیگه همون ولی تورم اول سال 30%، الان وسط سال با این شرایط 30-40%، آخر سال هم 30%. الان تو باید امسال کار کنی فقط خیلی هنر کنیش غذای زورشون تا تهیه بله زندگی سخت نیگو چرایی زندگی سخت رو بیا مسخره کنیم والا یه منبع معتبری خوندم داخل کانال رسمی خوندم که قرار مرغ قیمتش 2 برابر بود تا برم یه خورده جمع کنم بیارم حداقل دست چند روز داشته بود یخچال خالی و سفر برگشت حاجی سلام چیلی هم بیار بزنم چیلی اخیر یا سالا سیپی یا ایدوری سیپی یا دونو یا پکیشن داریم یا بلزیش یکم یا خود هر چوی دیدم از من یا خود هر چوی تاک میده یه نه یه وزن آمده بودی من از تاک میده Koşulsu da halim sırbaydı. استادی Öyle. Öyle. Çırpıyor. دست دادن
اصلی همه چی در جرونی بود محمید چند روز آینده ماشین خراب و بیه لنتلش خراب است صدای ده فکر کنم اون سمت باز هم بال برای این چیز دلش شکست داخل همین چند ماه اخیر 3-4 بار تا حالا مشکل سش پیش یانم جنسل خوب نیستن دنسل هم آشغال بینا ما میسازیم با ماشین چقدر جیرون رو بیرسیم اصلا این میتونست همه مکانیک ماشین اگه پاچه راستن تا موق بیارم در زلون میرسیم بیا این مشکل من نگم کامیاب وسیله که نیاز دارم همینه نیستم میتونم ببین چی خواستی به مدل چای نخواست؟ غزال خمیه دو غزال؟ به خدایی دو غزال اصل بگوتی؟ اینه خب بهتره اصلی شویه نه خب اینو ما الان داره شباز کنم تمام خب یه ضرب بیسونیم چی زاد شویی کله از اینه نیو همون تو ظرفش محکم بسته اصلا هیچ وقت مشورت با صبح درگم ایدی خوام برم یه خواب وسیله بسونم گویی میره وقتی با تیگم خوام با هم برم یعنی خوام با هم برم پول نداشتم چه ربطی داره اصلا همین وسیله که خب منخم بسونیم نه با هم بسونیم اپراتور رو میگه دست خواهد جلو نمون نشت بگیر اپراتور اصلا کلا انگار که بیت یا با همون خیابون قدم برداری اون داره دست دادن من سرپجوی کنم گوش چرخ کردن میخوام گوش تو تقصیر؟ گوش بود بارم میخوام دمید چند تا استخون خوردم و دو زمینه اون زمینه به دستی بسید اون زمینه بسید تله بکن نه میخوام میره میریستم شب دیدی گوری فقط تره میتونه قراغار کنیم بیان بره وقتی با بیام به کوهش نیتونی تا حالا فرض کن رو کافی چی بود؟ حالا مثلا نکفتی شد کار داشتم سبا حالا نه؟ همین که اومد زیر زمینه اداره شد به دستی نانه ایوان آدمی بیاری کماشه؟ نه میخوام خبودش یواش یواش ایزار شکن چه شو کنم به نظر بریم یه بار معنی خیلی باش کن آدم بیاره اگر تو که مشخصه نباید ایچه در روز باشگاه که نه رفتی برم بس همین در ریال باشگاه نیدرولی هم در مثلا ریچم سرات ترتم بودی آه نیام از تو نیستم یه کارش باشگاه تا برای این نشون اینجا شکنیم این دم ریچه صبح صبح ریجه بکنیم تمام میخوام رم سر کار چوی تو بخور بر چوی بفندیم از چایی میشه گذشت چوی نمی تو درست کنسی اولین بار رو دم نکنسی مهم نیت انسان واسه قند مهمه دی اصلا اصلا هر دل بردیم با کنم چیده
قبل اینکه برای مرکبم چه می‌وریم باید چای فقط کنم اشکال نه. یه سر کن حالا یه خورده من اما این که برد به سفره. آخر از رو. گوشت رو. اون گرفتم میرم یا برنده لونشون خیلی کسی خیلی بد مزه واقعا؟ مارکتیه کتری چی نمیدونم؟ همون قسمت دید آخر جنگل باش او درستی باش مزه داره برش بشور خدا قسمت نیگاهی باید توی خداحافظ خدا دارم باخم شو یارم باشه بیا خداحافظ خیلی روز تعقیبش کنیم به کوره نه امروز تمام حرفا چه شوخی زیادن نه به نظرم یه روز تعقیبش کن همین کاره کنم یا خود ولی تعقیبش امروز رفتارش یه طوری بید درسته با خنده هی گوید ها یه جوری بی مثل هر روز نبی به نظرم یکی دو روز همین تو یا خود برای دنبالش یا یه نفر بفرست دنبالش تا خیالت راحت رو باید همین کار کنم الان نیو باید